به نام خالق هستی، راهنمایی‌های پدر ثروتمند برای میلیونر شدن، فصل اول. بهای زندگی سطح پایین چیست؟ پدر ثروتمندم میگوید بهای همه چیز را نمیتوان همیشه با پول سنجید. کتاب‌های زیادی وجود دارند که تفکر صرفه‌جویی و زندگی زیر سطح معمول و مورد علاقه را عمومیت میبخشند. بسیاری از کارشناسان و متخصصان مشهور مالی در رادیو و تلویزیون و نشریه‌ها و کسب و کار پایه و اساس چگونگی استفاده از کارت اعتباری، پسنداز کردن پول، نگهداری حجم زیادی از پول برای دوره بازنشستگی، استفاده از خودروی دست دوم، زندگی در خانه‌ای کوچک، جدا کردن کوپن‌ها، خرید وسایل از حراجی‌ها، غذا خوردن در خانه، استفاده از لباس و وسایل بچه‌های بزرگتر برای بچه‌های کوچکتر خانواده، رفتن به مسافرت‌های ارزان قیمت و سایر نکات مشابه را راه حل پولدار شدن می‌دانند. اگرچه چنین راه‌هایی می‌تواند برای بسیاری از مردم عالی باشد، اما اغلب از چنین تفکرهایی استقبال نمی‌کنند و علاقه‌ای هم به آنها ندارند. در حقیقت اغلب مردم از لذت خرید اشیا و وسایلی که با پول می‌توانند بخرند بهره‌مند می‌شوند. بیشتر مردم دوست دارند به جای خواباندن پول در بانک خانه‌ای بزرگ داشته باشند و وسایل گران قیمت بخرند و به مسافرت‌های گران قیمت بروند و بیشتر لذت ببرند. ما با صرفه‌جویی اقتصادی و نکات عقلانی چنین توصیه‌هایی موافق هستیم. با این حال همه ما دوست داریم کارت اعتباری بدون محدودیت خرید داشته باشیم که عمو یا یکی از بستگان ثروتمندمان که بیش از شیوخ عرب، بانک‌های خصوصی سوئیس و بیل گیتس ثروت دارد پشتیبان آن باشد. در حالی که بیشتر ما از چیزهایی که به وسیله پول می‌خریم لذت می‌بریم، اما این را هم می‌دانیم که میل مفرط به خرید مایحتاج لوکس و لذت کنترل ناپذیر سرگرمی هاست که بیشتر مشکلات مالی را برای ما به وجود می‌آورد و اغلب به دلیل همین مشکلات مالی است که اعتبار کارت‌های ما کاهش می‌یابد و مجبور می‌شویم ماشین دست دوم بخریم و زندگی سطح پایین‌تری را انتخاب کنیم. از طرف دیگر پدر ثروتمندم هرگز به من نگفته است که کارت اعتباریت را تمام کن یا زندگی پایین‌تری را انتخاب کن، بلکه او مرا به کارهایی راهنمایی کرده که خودش اعتقادی به آنها نداشته است. وقتی به ایده صرفه‌جویی می‌رسیم، او تاکید می‌کند که تو می‌توانی با ارزان خرید ثروتمند شوی. اما مشکل اینجاست که در چنین حالتی اگرچه ثروتمند می‌شوید، باز هم فقیر و سطح پایین خواهید بود. او معتقد است اینکه کسی فقیر زندگی کند و ثروتمند از دنیا برود برایش مفهومی ندارد. چرا باید در فقر زندگی کنید تا ثروتمند شوید و بعد از مرگ و مراسم دفن و کفنتان وراث شما از ثروتتان استفاده کنند؟ پدر ثروتمندم به این نکته اشاره دارد افرادی که خسیس هستند و پول و ثروت میاندوزند اغلب دارای فرزندان یا بازماندگانی هستند که بعد از فوت پدر و مادرشان مثل کفتار قحطی زده عمل میکنند. این گونه فرزندان اغلب به جای استفاده صحیح از ماتر که پدر و مادرشان برای پول و ارثیه می جنگند و زودتر از آن که سهم الارث به دستشان برسد آن را خرج می کنند. پدر ثروتمندم به جای اینکه به من ارزان زندگی کردن را توصیه کند اغلب می گفت اگر چیزی را می خواهی قیمت آن را هم پیدا کن و بهای آن را هم بپرداز.
اما همیشه به خاطر داشته باش هر چیزی قیمتی دارد و اگر با دست پایین بودن ثروتمند شوی، قیمتی که پرداخته ای این است که هنوز دست پایین هستی. راه‌های متفاوت ثروتمند شدن. پدر ثروتمند میگوید میتوان با ازدواج با فرد ثروتمند پولدار شد، اما همه ما از بهای چنین اقداماتی آگاه هستیم. همکلاسی در نیویورک داشتم که میگفت به سادگی ازدواج با یک دختر فقیر میتوانی با یک دختر پولدار هم ازدواج کنی. او پس از فارغ التحصیلی با دختر یک خانواده بسیار ثروتمند ازدواج کرد. من فکر می کردم که او یک خونسرد واقعی است، اما به هر حال راه پولدار شدن را خودش انتخاب کرده است. راه‌های بسیاری برای دور ریختن پول بیزبان وجود دارد، مثل قرعه کشی‌ها و سرمایه گذاری بدون اطلاع کافی که البته هر یک از این اقدامات بهای مربوط به خود را دارد که از آنها نیز آگاهیم. افراد بسیاری که ما می شناختیم اگر اعلام می کردن شرکت جدید اینترنتی راه اندازی می کنیم، حاضر بودند وجه آن را با چک بپردازند. البته می توان قلدر بود و ثروتمند هم شد، اما عاقبت این کار را می دانیم. این قلدر قوی هیکل وارد میدان می شود و می داند فقط کسانی به او پول می پردازند که از نمایش این زورنمایی او لذت ببرند و این کار را دوست داشته باشند. همانطور که گفتیم می توان با سطح پایین زندگی کرد، به ثروت رسید و همه می دانیم که ثروتمندان رد پایین همیشه مورد تحقیر واقع می شوند. همه ما با افرادی برخورد کرده ایم که همیشه دنبال تخفیف بیشتر هستند و یا همیشه در مورد هزینه‌ها و صورت حساب‌ها شکایت و گله دارند و یا بدتر از همه اینکه از پرداخت صورت حساب‌ها به هر دلیل و یا به دلیل پوچ و دروغین امتناع می‌کنند. یکی از دوستانم مغازه لباس فروشی دارد. او اغلب از کسانی شکایت می کند که لباسی را می خرند و پس از پوشیدن آن در میهمانی بعد از چند روز به بهانه‌ای برش می گردانند و پولشان را می خواهند. البته کسانی هم که ماشین کهنه و دست چندم سوار می شوند لباسها را مدت زیادی می پوشند، کفش‌های ارزان می خرند و با وجود داشتن حساب‌های میلیونی بانکی باز هم فقیر به نظر می رسند. اگرچه این افراد در ظاهر با رفتارهای دست پایین ثروتمند می شوند، ولی در پس این رفتارها قیمت‌های گزافی پرداخت شده است. من هر از گاهی با داشتن رفتار دست پایین داشتن مبارزه می کنم، اما وقتی با مردم همراه می شوی بیشتر مورد علاقه آنها هستی. برای مثال وقتی برای خدمات بهتر پول بیشتری پرداخت می کنم، برخورد بهتری هم با من می شود. به عبارت دیگر مردم از افراد مهربان بیشتر از مردمان صرفه‌جو خوششان می آید. آیا همه می توانند ثروتمند باشند؟ در صحبت‌های بعدی من و پدر ثروتمندم او گفت ثروتمند بودن برای افراد مختلف بهای متفاوتی نیز دارد و فقط افراد تنبل فکر می کنند زندگی کردن باید ساده و راحت باشد. با این پاسخها قانع نشدم و بر سؤال خود پافشاری کردم که منظور از بهای متفاوت برای افراد مختلف چیست؟ پاسخ او این بود: همه ما با توانایی‌ها و نعمت‌های منحصر به فردی مثل آواز خواندن، نقاشی یا ورزش کردن، نوشتن، خواندن، پدر و مادر بودن، موعظه کردن، آموزش دادن و غیره به دنیا می‌آییم. اما با وجودی که خداوند این امکانات را به ما هدیه کرده است، باز هم به ما بستگی دارد که چه بهایی بپردازیم و استعدادهای خود را شکوفا سازیم. دنیا پر از مردم با استعداد، باهوش و دقیق است که هیچ یک در زندگی شخصی، مالی و شغلی آنگونه که ما فکر می کنیم افراد موفقی نیستند، در حالی که همه ما استعدادهایی داریم که باید پرورش یابد.
برای غلبه بر بسیاری موانع باید مبارزه کنیم. هیچ کس کامل نیست. همه ما دارای استعدادها، نقاط ضعف و قوت هستیم. به همین دلیل است که ما به عنوان آدم‌های گوناگون موانع متفاوتی هم برای از سر راه برداشتن داریم و تنها کسانی که فکر می‌کنند زندگی باید ساده و راحت باشد افراد تنبل هستند. نمیدانم اظهارات پدرم درباره افراد تنبل صحیح است یا نه، اما یک چیز را به خوبی میدانم و آن هم اینکه اظهارات او در مورد من هنگام شکایت از اوضاع و پیش نرفتن کارها بر وفق مراد خودم بسیار مفید بوده است. وقتی به خودم میگویم که ای کاش کارها کمی ساده تر بود، میدانم که ریشه در تنبلی من دارد. بنابراین وقتی دوست دارم کارها راحت تر باشد، ابتدا کمی تأمل می کنم، رفتار و کردارم را مورد ارزیابی قرار می دهم و بهایی را جستجو می کنم که باید برای این رفتار طولانی مدت خود بپردازم. البته نه به این معنا که در پی یافتن راه‌های ساده‌تری برای انجام دادن کارها نیستم، بلکه در صورت تمایل به تنبل بودن، دست پایین رفتار کردن و بروز لوسبازی‌های بچگانه آگاهی کامل نیز نسبت به این رفتار دارم و از خود بهای چنین رفتارهایی را پرسجو می‌کنم. پول پاداشی برای پرداخت بهای همه چیز هاست. پدر ثروتمند معتقد است که اگر از افراد ثروتمند مشهور و موفق سوال کنی، بدون شک خواهند گفت که آنها در زندگی شخصی خود مانع و مشکلاتی داشتند که در مسیر زندگی روزمره بر آن غلبه کردند. پسرم هیچ چیز به راحتی به دست نمی آید. وقتی پدرم از دنیا رفت، من باید در شرایطی که نه پول داشتم و نه تحصیلات از خانواده‌ام نیز نگهداری می کردم. در آن زمان فقط 13 سال داشتم و مسائل عمده دیگری هم برایم مطرح بود. در این شرایط با مدیریت خودم بهای این زندگی را پرداختم و در نهایت نیز به دارایی بسیاری دست یافتم. بنابراین میتوان گفت پول پاداش بهای پرداختی من بوده است. بهای امنیت. طی سالها پدر ثروتمند پسرش مایک و من را متقاعد ساخت که از بهای هر چیز آگاهی داشته باشیم. وقتی پدر فقیرم مرا به یافتن شغلی امن و مطمئن تشویق می کرد، پاسخ پدر ثروتمند این بود: به خاطر داشته باش که برای امنیت نیز بهایی وجود دارد. وقتی از بهای آن پرسیدم، پاسخ داد: برای بیشتر مردم بهای امنیت آزادی است. بدون آزادی بسیاری از افراد زندگی خود را صرف پیدا کردن پول می کنند و کمتر به فکر زندگی بر اساس رویاهایشان هستند. برای من زندگی بدون دستیابی به رویاها بهای زیادی برای کسب امنیت به حساب می آید. اغلب در مورد مالیات می گفت. افرادی که به دنبال امنیت بر اساس آزادی هستند مالیات بیشتری هم می پردازند. به همین دلیل هم مردمی که شغل مطمئن و امنی دارند نسبت به کسانی که ایجاد کننده این مشاغل هستند مالیات بیشتری پرداخت می کنند. چند روزی در اندیشه این گفتگو بودم. دفعه بعد با دیدن پدر ثروتمندم از او پرسیدم آیا باید از بین امنیت یا آزادی یکی را انتخاب کنم؟ به عبارت دیگر، آیا انتخاب یکی به معنای صرف نظر از دیگری خواهد بود؟ پدر ثروتمندم پس از اینکه دریافت تا چه حد نسبت به موضوع فکر کردم خندید و گفت: البته که نه، تو مجبور به انتخاب یکی از این دو نخواهی بود، بلکه میتوانی هر دو را داشته باشی. من پرسیدم یعنی میتوانم آزادی و امنیت را در کنار هم داشته باشم؟ او پاسخ داد: البته من هر دو را دارم.
دوباره پرسیدم پس چرا میگویید برای بیشتر مردم بهای امنیت با آزادی شخصی داده می شود؟ چطور در شرایطی که میگویید بیشتر مردم یکی از این دو را دارند می توانیم هر دو را داشته باشیم؟ پس تفاوت در کجاست؟ پدر ثروتمند پاسخ داد در بهای آن است. همیشه گفتم هر چیزی قیمتی دارد. بسیاری از افراد حاضرند بهای امنیت را بپردازند، اما تمایلی به پرداختن بهای آزادی ندارند و دلیل آن هم این است که اغلب یکی از این دو را دارند و با داشتن یکی دیگری را کنار می‌گذارند. مایک سوال کرد چرا شما هم از امنیت برخوردارید و هم از آزادی؟ او به تازگی وارد اتاق شده بود و فقط قسمتی از مکالمه ما را شنیده بود. پاسخ پدر ثروتمند این بود: چون من بهای هر دو را پرداختم و تمایل داشتم که هم بهای امنیت را بپردازم هم آزادی را. این مقوله تفاوتی با داشتن دو ماشین ندارد. بهتر است بگویم مثل این است که نیاز به کامیون داشته باشیم ولی ماشین اسپورت هم مورد نیازمان باشد. اگر خواهان هر دو باشیم بهای هر دو را میپردازیم. بیشتر مردم در طول زندگی خود بیشتر دنبال پرداخت بهای یکی هستند و کمتر به دنبال پرداخت بهای هر دو میروند. پدر ثروتمند چنین ادامه داد: ما بهای یک مورد را میپردازیم اگرچه بهای همان را هم نپرداخته ایم. من همانطور که صحبت‌های پدر ثروتمندم را تکرار می‌کردم تا ذهن خود را در آن غرق سازم، به او گفتم بنابراین آزادی و امنیت هر یک جداگانه بهایی دارد که شما قیمت هر دو را پرداخته اید. پدر ثروتمند سرش را تکان داد و گفت بله، ولی بگذار در مورد تمایل خود به پرداخت بهای هر دوی این مقوله ها نکته‌ای واضح را برایت بگویم. میدانی که هر یک از ما به هر حال به گونه‌ای بهای چیزی را میپردازیم یا به قولی پولی یا بهایی پرداخت میکنیم اگرچه ممکن است بهای واقعی آن چیز هم نباشد. من در حالی که اخم کرده بودم و سرم را تکان میدادم سوال کردم چی؟ به نظر می آید سخنان پدر همانند دایره‌ای از یک نقطه شروع و به همان نقطه ختم شده بود. پدر که با حرکت دست سعی در ایجاد آرامش داشت گفت بگذارید برایتان توضیح دهم. آیا به خاطر دارید چند هفته قبل در درس علوم به شما کمک کردم؟ آیا قوانین نیوتن را مطالعه کردید؟ من و مایک سرمان را تکان دادیم و او ادامه داد آیا این قانون را به خاطر دارید؟ برای هر عملی عکس‌العملی مساوی و در خلاف جهت آن وجود دارد. ما دوباره با سر تأکید کردیم. مایک گفت خروج هوای داغ موتور جت از عقب جت موجب حرکت سریع جت به جلو می شود. پدر پاسخ داد بله، درست است، چون قانون نیوتن عمومی است، نه تنها برای موتور جت بلکه برای همه چیز کاربرد دارد. پدر به هر دوی ما نگاه کرد تا ببیند که ما سخنانش را دنبال می کنیم یا نه. او دوباره برای درک کامل ما تأکید کرد برای همه چیز. مایک با کمی تردید تکرار کرد بله، برای همه چیز. پدر در حالی که نسبت به درک کامل ما از کلمه همه چیز شک داشت تکرار کرد منظورم از همه چیز تمام موارد است. یعنی آیا شما سخنان من درباره مسائل مالی را به خاطر می آورید؟ آیا به خاطر دارید که برایتان شرح دادم هر جا هزینه‌ای واقع شد در جای دیگر درآمدی ایجاد خواهد شد؟ اگر من متوجه منظور پدر از کلمه همه چیز در قانون نیوتن و کاربرد جهانی آن شدم که درباره مسائل مالی هم مصداق داشت، بنابراین برای هر دارایی یک بدهی هم وجود داشت.
این را گفتم تا بداند متوجه سخنانش درباره کاربرد قانون نیوتن شده‌ام. مایک هم به دنبال سخنان من افزود برای هر بالا رفتنی پایین آمدنی نیز وجود دارد و هر چیزی که رو به فرسودگی برود شیء دیگری رو به نو بودن خواهد رفت و به قول انیشتین همه چیز نسبی است. پدر با لبخندی پاسخ داد البته که همینطور است. مایک پرسید اما کاربرد این موارد برای امنیت و آزادی و پرداخت بهای هر دوی آنها توسط شما چیست؟ پدر پاسخ داد سوال خوبی به نظر می رسد و اهمیت آن هم در این است که اگر شما دوباره بهای آن را نپردازید به هر حال به چیزی هم دسترسی پیدا نمی کنید. به عبارت دیگر اگر دوباره بهای چیزی را نپردازیم نمی توانیم به آن چیزی برسیم که برای اولین بار بهایش را پرداخته ایم. من پرسیدم چی؟ یعنی اگر ما بهای هر دو را نپردازیم نمی توانیم به آن چیزی برسیم که بهایش را هم پرداخته ایم؟ پدر سرش را تکان داد و گفت افرادی که بهای امنیت را می پردازند ممکن است هرگز احساس امنیت واقعی را نکنند، همانند امنیت شغلی که فرد ممکن است احساس امنیت دروغین کند و به راستی هیچگاه امنیت واقعی را تجربه نکند. پاسخ دادم بنابراین اگرچه پدرم با داشتن امنیت شغلی فکر می کند در امنیت به سر می برد ولی در واقع احساس امنیت عمیق را ندارد. پدر پاسخ داد البته که همینطور است چون بهای پرداختی فقط برای آن عمل بوده و برای عکس‌العمل آن هیچ بهایی پرداخت نشده است. هرچه سخت‌تر برای امنیت کاری کرده است و یا بهای امنیت را پرداخته احساس ناامنی درونش بیشتر رشد کرده است. مایک پرسید آیا ناامنی عکس‌العمل این مورد به شمار می آید؟ پدر پاسخ داد سوال خوبی است اما شاید عکس‌العمل این عمل چیز دیگری باشد. یک نفر می تواند امنیتی را داشته باشد که عکس‌العمل آن خستگی و ناآرامی باشد چون هر یک از ما مبارزه طلبی های گوناگونی داریم پس افراد منحصر به فردی نیز هستیم. از این لحاظ منحصر به فردیم که واکنش ما و دیگران نسبت به مسائل یکی نیست. در واقع افراد می‌خواهند ادامه دهند ولی نمی‌توانند و امنیت خود را هم فدا می‌کنند. من افزودم مثل بعضی ها که مار می‌بینند و مضطرب می‌شوند و می‌ترسند و برخی دیگر که با دیدن مار به وجد و شگفتی می‌آیند. پدر تایید کرد و گفت که درست است ما همه متفاوت هستیم چون متفاوت خلق شده ایم. پرسیدم پس علت این همه فعالیت‌های ذهنی چیست؟ پدر گفت همه اینها برای فکر کردن شماست. میخواهم همیشه به خاطر داشته باشید که هر چیزی بهایی دارد و تا جایی هم که به نظر میرسد اغلب این ارزش‌ها دوگانه است. اگر شما فقط به این وجه قانون نیوتن توجه کنید شاید به تصور خودتان قیمتش را پرداخته اید ولی ممکن است به آنچه می‌خواهید دست نیابید. سوال کردم آیا می توانید مثال بیشتری برایمان بزنید؟ پاسخ پدرم این بود می توانم یک قانون کلی برایتان مثال بزنم چون همانطور که گفتم همه ما افراد منحصر به فردی هستیم اما به عنوان یک قانون کلی به خاطر داشته باشید که هر موقعیتی دو وجه دارد. برای مثال هر کارفرمایی کارش را به عنوان یک کارگر شروع کرده است. به عبارت دیگر یک کارفرما با استفاده از تجربه کاری خود در ابتدای کارش است که میتواند شیوه مدیریتی مناسب را برای کارکنانش به کار ببرد. من هم گفتم بنابراین یک کارفرمای خوب باید صادق باشد و طوری با کارکنانش رفتار کند که دوست دارد با او رفتار کند. پدرم پاسخ داد درست است. حالا به یک مثال کامل توجه کنید. فکر می کنید یک کاراگاه خوب بودن به چه خصوصیاتی نیاز دارد؟
من و مایک در حالی که فکر کردیم پدر وارد بیراهه شده است با تعجب سوال کردیم یک کاراگاه خوب؟ او ادامه داد بله، یک کاراگاه خوب. برای کاراگاه خوب بودن قبل از هر چیز باید صادق، با اخلاق و دقیق باشیم. آیا درست است؟ مایک پاسخ داد امیدوارم اینطور باشد. پدر گفت اما این را هم بدانید که یک کاراگاه باید بتواند مثل یک کلاهبردار هم فکر کند یا به عبارت دیگر همانند غیر اخلاقی ها و قانون شکن ها هم بیندیشد. همیشه قانون نیوتن را به خاطر بیاورید. شما نمی توانید کاراگاه خوبی باشید بدون اینکه همانند یک کلاهبردار خوب فکر کنید. من و مایک حالا متوجه منظور کلی پدر از تمام این توصیف ها شدیم. بنابراین به همین دلیل افرادی که می‌کوشند با فقیر بودن و ارزان زندگی کردن به ثروت برسند به نوعی فقیر می‌مانند و مانند کسانی هستند که هیچ پول و ثروتی ندارند. پدر ادامه داد و به همین دلیل است افرادی که فقط به دنبال امنیت هستند هرگز امنیت واقعی را درک نمی کنند، یا کسانی که به دنبال سرمایه گذاری های کم خطر هستند هرگز برای سرمایهشان احساس امنیت نمی کنند، و یا کسانی که فکر می کنند همیشه درست عمل کرده اند اما در نهایت خطاکارند. آنها بهای یک طرف معادله را پرداختند و در حالی که باید قیمت کامل را می پرداختند آنها نظم یک قانون جهانی را برهم زدند. مایک زمزمه کرد به همین دلیل است که برای جنگیدن همیشه 2 نفر لازم است. برای کاراگاه خوب بودن باید بدانی کلاهبرداری ها چگونه عمل می کنند. برای دستیابی به خطر کمتر هم باید خطر کنی. برای ثروتمند شدن هم باید طعم فقر را چشیده باشی. برای دستیابی به سرمایه گذاری خوب باید از نوع سرمایه گذاری بد و نامناسب هم آگاهی داشته باشی. من هم اضافه کردم به همین دلیل است که بیشتر مردم سرمایه گذاری را عملی پرخطر می دانند. بیشتر مردم در این اندیشه‌اند که برای سرمایه گذاری امن باید برگشت سرمایه‌ات را هم کاهش دهی. به همین دلیل هم پولهایشان را در حساب پسنداز می گذارند. آنها برای امنیت پولشان چنین کاری می کنند و به همین سبب هم بهره کمتری می گیرند. ولی فکر می کنند سرمایه‌شان محفوظ خواهد ماند. اما واقعیت این است که ارزش پول آنها به دلیل افزایش تورم و نرخ بالای مالیات همواره رو به کاهش است. پس ایده حفظ امنیت سرمایه در بانک چندان هم ایده امنی به شمار نمی آید. پدر افزود نگهداری پول در بانک بهتر از نگه داشتن آن است، ولی بهتر و صحیح‌تر آن است که بگویم آنقدر هم که می‌خواهیم و فکر می‌کنیم راه امنی نیست. این هم بهای امنیت است. سپس مایک رو به پدرش کرد و گفت شما همیشه می‌گفتید هم می‌توان سرمایه گذاری کم خطر انجام داد و هم برگشت سرمایه بسیار بالا ایجاد کرد. پدر گفت البته به راحتی میتوان بدون پرداخت مالیات بالا و یا صرف پول زیاد برگشت سرمایه بین 20 تا 50% را تضمین کرد و هم به امنیت مالی دست یافت، به شرطی که بدانیم چه میکنیم. مایک پرسید پس حالا چه میگویید؟ آیا شما نسبت به متوسط سرمایه گذاران بهای بیشتری پرداخته اید؟ پدر این گونه پاسخ داد همیشه به خاطر داشته باشید که هر چیز بهایی دارد، ولی این بها همیشه با پول قابل اندازه‌گیری نیست. بهای ارزان زندگی کردن چیست؟ وقتی صدای پول را میشنوم که غرش کنان میگوید کارت اعتباری را کنار بگذار، ماشین دست دوم بخر، پایین‌تر از حد متوسط آرزوهایت زندگی کن، میدانم که منظور و مفهوم خوبی در بر دارد. برای بیشتر مردم پند و نصایح آنها به دردشان میخورد،
اما همانطور که پدر ثروتمندم میگوید برای هر چیز قیمتی وجود دارد. اگر بخواهیم با دست پایین زندگی کردن ثروتمند شویم، بهایی که باید بپردازیم نگرانی و ترسی است که همیشه از فقیر شدن داریم و زندگی به عنوان یک ثروتمند در حالی که فقیر هستیم به نظر من بهای بسیار گرانی است که باید بپردازیم. او همچنین گفت مشکل کارت اعتباری نیست، بلکه ایراد در فرهنگ مالی پایین افرادی است که از کارت اعتباری استفاده می کنند. برای ثروتمند شدن باید بهایی بپردازید که بخشی از آن آموزش فرهنگ مالی پیشرفته است. به همین دلیل است که بسیاری از افراد تمایلی به استفاده نکردن از کارت اعتباری و زندگی پایین‌تر از سطح متوسط توقع خودشان ندارند. من معتقدم بیشتر مردم با فرض اینکه شرایط از زندگی همانند ثروتمندان لذت میبرند و با تمایل به پرداخت بهای آن میتوانند اینگونه هم زندگی کنند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.